سلام، ارادت. من نمیخواستم چند وقت ویدیوی منتشر کنم که حواس مردم رو پرت نکنم، ولی خیلی‌ها به من پیغام دادن که مشکل اینترنت دارن، نمیتونن وصل بشن و اینکه با خانواده هاشون نمیتونن در ارتباط باشن. میخوام یه راهکاری رو بگم که بتونه توی این مشکل کمکمون کنه. یکی از بزرگترین مشکلاتی که الان پیش اومده اینه که گوگل پلی و اپ استور که مراجع درست دانلود نرم افزارها هستن فیلتر شدن. در نتیجه ما نمیتونیم به اون وصل شیم و بخوایم برنامه‌ای رو دانلود بکنیم. برای این کار لازمه که یه VPN روی اون گوشی داشته باشیم، ولی خب اون VPN اولیه رو هم نداریم. پس چیکار میتونیم بکنیم؟ شما میتونید از دیوایس های دیگرتون VPN تون رو شیر کنید و به یه نفر دیگه بدید که فعلا بتونه وصل شه از اپ استور یا گوگل پلی برنامه‌ای رو برای خودش دانلود بکنه. امروز قراره توی اندروید بهتون یاد بدم چطوری میتونید این کار انجام بدید. قبلا برای ویندوز هم ویدیوشو ساختم که توی پیج هستش، میتونید اون رو ببینید. برای اندروید هم واقعیت اینه که قبلا ویدیوشو ساخته بودم، ولی چون حال و هواش اصلا به درد این روزا نمیخوره اون رو منتشر نکردم. الان خیلی خلاصه و ساده فقط میخوام این رو بهتون آموزش بدم. اولین کاری که باید بکنید، باید نرم افزار Every Proxy رو همونجور که میبینید دانلود و نصبش بکنید. باید فیلتر شکن داشته باشید تا بتونید باز بکنید گوگل پلی رو قطعاً و بتونید این نرم افزار رو دانلود کنید. من لینک دانلودش رو تو کانال تلگرام هم واسهتون میذارم. APKش رو هم قرار میدم که اگر نتونستید به هر دلیلی وصل شید از اونجا بگیرید. من همیشه توصیه میکنم که APK از هیچ جای دانلود نکنید، ولی من حتی فایل و آدرس APK رو از سایت اصلی واسهتون میذارم که خیالتون راحت باشه. نرم افزار رو که دانلود کردید، نرم افزار رو بازش میکنید. دقت کنید، گیر اصلی این برنامه اینه که نمیتونه اینترنت وای فای شما رو شیر بکنه و فقط اینترنت سیم کارت رو میتونه شیر بکنه. اینم گیریه که وجود داره، ولی اگه از ویندوز استفاده میکنید میتونید اینترنت وای فای رو هم حتی شیر کنید. دو تا گزینه واسمون میاره، یه دونه HTTP HTTPS و SOCKS 4 و SOCKS 5. ما با HTTP و HTTPS کار داریم. باید این رو روشنش بکنید. وقتی میزنید روشن بشه، اگه مثل الان میبینید بهتون گیر میده و میگه که روی این IP نمیتونم فعالش کنم، یا فعال میشه یا نمیشه. اگه نشد روی علامت سه نقطه بالا میزنید، ستینگ رو میزنید، اینجا IP ادرس رو میزنید، یکی دیگه از IP هایی که وجود داره رو انتخاب کنید. من مثلا 273 رو انتخاب میکنم. پورت روی 8080 و هیچ اتنتیکیشن خاصی هم ایجاد نمیکنم. میتونید پورت رو هم اگه خواستید عوض کنید، فرقی نمیکنه. حالا برمیگردم و این رو فعالش میکنم. الان VPN من هم اصطلاحاً شیر میشه اگر هات اسپات بسازم. حالا میام چیکار میکنم؟ وارد ستینگ میشم، وارد قسمت نتورک اند اینترنت میشم، هات اسپات اند تترینگ رو میزنم، وای فای هات اسپات و یه هات اسپات به اسم خودم درست کردم. شما هات اسپاتی که قبلا انجام میدادید رو حالا انجام میدید. حالا اینترنت شما هات اسپات شده و VPN هم داخلش هست. فقط یه تنظیم میمونه که توی دستگاه گیرنده باید انجام بشه. بریم سراغ دستگاه گیرنده. خب ببینید، توی دستگاه گیرنده من وصل شدم به هات اسپاتی که اونور ساخته بودم. حالا باید روی این علامت، توی آیفون الان اینجوریه، تو اندروید و ویندوز هم بهتون میگم، روی علامت آی میزنم، بازش میکنم، میام پایین. اینجا گزینه داره به اسم Configure Proxy، آخرین گزینه که نوشته HTTP Proxy. این رو میزنم، روی منوال قرارش میدم و اینجا باید IP و پورتی که اونور تنظیم کرده بودم رو وارد کنم. تنظیمات رو انجام دادم. حالا سیو رو میزنم و برمیگردم میام عقب. همونجوری که می‌بینید الان وصل شده. حالا دقت کنید، امکان داره همین الان به این راحتی وصل نشه. خب و شاید شما مجبور شید 2-3 بار برگردید روی اون و IP های مختلف رو تست بکنید. بار اول این مشکلات پیش میاد تا بتونید یه بار ارتباط رو برقرار کنید. بعد که برقرار شد دیگه ارتباط برقرار میمونه و هیچ مشکلی نخواهید داشت. پس زود ناامید نشید. سری نگید که آقا نشد برم سراغ راه حل دیگه. این راه حل 100% جواب میده و هیچ مشکلی هم وجود نداره. این نرم افزار یه نرم افزار رایگانه، هیچ محدودیت زمانی، حجمی، هیچ چیزی نداره و به راحتی جواب میده. الان برای من جواب داد و من الان یه آی پی تست میگیرم. ببینید که آی پی من روی هر دوتا یکی شده. همونجوری که میبینید رو این ور هیچ VPNی من ندارم و باتیزمای آی پی میگیرم توی گوگل و همونجوری که میبینید توی هر جفت گوشی‌های من الان داره یه آی پی رو نشون میده. یعنی آی پی که این ور ساخته بود و به اینترنت وصل شده بودم الان این ورم کار میکنه و من هر نرم افزاری رو باز بکنم میبینید که دیگه به اینترنت وصلم و VPN هم انگار که روش وجود داره. حالا که VPN تون وصل شد میتونید برید سراغ
گوگل پلی یا اپ استور توی گوشی‌های مختلفتون و هر نرم افزاری میخواید دانلود بکنید. حتی میتونید روی کامپیوتر هم شیر، یعنی این رو شیر کنید و از روی کامپیوتر هم بهش وصل بشید، اونجا هم برید نرم افزاری که میخواید رو دانلود کنید. حالا روی گوشی اندرویدی اگر خواستید با یه اندروید دیگه وصل بشید چه تنظیمی باید انجام بدید؟ فقط کافیه وارد ستینگ بشید، وارد وای فای بشید، به اون وای فایی که میخواید وصل بشید، اون وای فایی که ساخته بودید روی اون یکی گوشی بهش وصل بشید، بعد بیایید پایین ادوانس آپشن رو بزنید. اینجا گزینه پراکسی داره، پراکسی رو روی منوال میذارید و تنظیم رو انجام میدید. پس اینم برای گوشی اندرویدی. کامپیوتر رو هم الان بهتون نشون میدم. توی ویندوز فقط کافیه که به دنبال کلمه پراکسی بگردید، پراکسی رو سرچ کنید، گزینه چنج پراکسی ستینگ رو میاره واسهتون. توی ویندوز 10 و 11 توی قسمت نتورک و یه قسمتی به اسم پراکسی، اینجا قسمت منوال پراکسی رو انتخاب میکنید، ستاپ رو میزنید و اینجا این رو روشن میکنید و اون آی پی و پورت رو وارد میکنید. تنظیم رو انجام دادم، سیو رو میزنم. الان دیگه دارم از اینترنت شیر شده یه گوشی استفاده میکنم که وی پی ان هم همراهش هستش. اگه سیستم عامل مک استفاده میکنید کافیه فقط وارد سیستم پرفرنسز بشید، وارد قسمت نتورک بشید، اینجا به وای فای که وصل شدید مشخصه، کلید ادوانس رو بزنید. اینجا توی این قسمت بیاید توی تب پراکسی، همونجوری که می‌بینید انواع پراکسی رو میتونید اضافه کنید. این وب پراکسی رو تیکش رو میذارید، آی پی که اونجا بود رو وارد میکنید و پورت 880 و اوکی میکنید. با این تنظیم از پراکسی استفاده میکنه و از اینترنت که شیر کردید میتونید استفاده کنید. قصد از ساخت این ویدیو فقط اطلاع رسانی بود و اینکه آدما بتونن به همدیگه کمک بکنن و یه ذره توی این مشکلات بتونیم هوای همدیگه رو داشته باشیم. این ویدیو رو توی هر رسانه‌ای که خودتون دارید و دوست دارید، دلتون خواست انتشار بدید. ویدیو رو دانلود کنید، هر جا خواستید آپلود کنید، کاملا آزاده، هیچ حق و حقوقی هم نداره. این ویدیو به راحتی هر جای خواستید ازش استفاده کنید. من تو کانال تلگرام هم میذارم که بتونید واسه هر کسی خواستید بفرستید ازش استفاده کنه. مخلصیم.